یبوست چیه؟ نحوه پیشگیری، نحوه درمانش چطوریه؟ شاید شما سوالای زیادی راجع به یبوست داشته باشین. چطوری پیشگیری کنید؟ چطوری درمان کنید؟ کی به پزشک مراجعه کنید؟ آیا یبوست با بدخیمی‌های روده و کنسر کلون ارتباط داره؟ امروز میخوام به صورت مبسوط راجع به یبوست تو این ویدیو با شما صحبت کنم. سلام، من دکتر افسانه فتاح‌زاده، متخصص بیماری‌های داخلی هستم. امروز پزشک ویژه شما در کانال دکتر 724 هستم. از توجه شما به این ویدیو سپاسگزارم. قبل از اینکه بریم ادامه صحبت‌های دکتر ویژه این برنامه رو ببینیم، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و کانال دکتر 724 رو ساب کنید و حتماً اون زنگوله کناری رو هم بزنید تا به محض اینکه ویدیو جدیدی منتشر شد شما اولین نفری باشید که مطلع میشید. بریم به ادامه صحبت‌های دکتر. امروز میخوام راجع به یبوست با شما صحبت کنم. مشکلی که ممکنه نشان دهنده یه بیماری جدی نباشه، البته در بیشتر مواقع، نه همیشه، ولی کن یک مشکل بسیار شایع و آزاردهنده است. خیلی از شما ممکنه که دچار این حالت هستین ولی گمان میکنید خب طبیعیه دیگه، نیازی به درمان ندارید، ولی خب آزار میبینید و بهتره که حتما راهنمایی و کمک بگیرید. اول بهتره که یه تعریف کلی از یبوست به شما ارائه بدم. اگر اجابت مزاج شما هر 3-4 روز یک بار اتفاق میفته یا نه اجابت مزاجتون روزانه و منظمه ولی کن دفع مدفوع سفت و تکه تکه دارین و نیاز دارین که از کمک جانبی استفاده کنین برای تخلیه کامل، یا نیاز به زور زدن بیش از حد دارین و یا اینکه بعد از تخلیه کامل احساس میکنین که روده هاتون کاملا تخلیه نشدن، شما دچار یبوست هستید و بهتره که راهنمایی و درمان بگیرید. یبوست در بیشتر مواقع علتهای قابل درمان و قابل پیشگیری داره. مهمترین علت یبوست اینه که شما آب کم میخورید. مهمترین علتش اینه که غذاتون سرشار از فیبر نیست و غذاهایی که یبوستتون رو بیشتر میکنه بیشتر تو برنامه غذاییتون گنجونده میشه. شما فعالیت بدنی مناسب ندارین، تحرک مناسب ندارین، اضطراب دارین، از داروهای خاصی استفاده میکنین که یبوستتون رو بدتر میکنه، مثل مخدرها، مثل بعضی داروهای آرام بخش. شما ممکنه که بیماری‌های متابولیک داشته باشید، مثل کمکاری تیروئید که تشخیص داده نشده و درمان نشده و در نهایت شما ممکنه که مبتلا به بیماری بدخیمی روده یا کنسر کلون باشید. روش‌های درمانی برای یبوست چیا میتونن باشن؟ بهترین روش درمان تغییر سبک زندگی یا شیوه زندگی یا ما میگیم لایف استایل چنج هست که تو ادامه صحبتام به صورت مبسوط‌تر راجع به این قضیه صحبت میکنم باهاتون. دومین کار اینه که شما سعی کنید از مسل‌ها خیلی استفاده نکنید. مسل‌ها همونطور که قبلا هم گفتم در طولانی مدت باعث میشن که تحرک روده‌های شما کمتر بشه. شما نیازی ندارین که هر روز تخلیه روده داشته باشین. شما همین که هر 3 روز یک بار تخلیه روده داشته باشین، روده مدفوعی که خیلی سفت نیست، نیاز به زور زدن نداره، یعنی اینکه شما یه دفعه نرمال رو تجربه میکنید، نیازی نیست که حتما از مسل ها استفاده کنید. و سومین و مهمترین نکته اینه که هرگز تخلیه مدفوعتون رو به تأخیر نندازین. به محض اینکه احساس دفع بهتون دست داد شما باید حتما اقدام به دفع کنید، چرا که نگه داشتن مدفوع باعث تجمع مدفوع سفت میشه که بعداً دفعش سخت‌تر میشه و شما رو مبتلا به یبوست و مشکلات بعدی میکنه. در مورد تغییر سبک زندگی چند تا نکته هست که بهتر مبسوط‌تر خدمتتون بگم. آب باید زیاد بخورین. آبی که میخورین آب ولرم باشه ترجیحاً. حتما ناشتای لیوان آب بخورین، شب و قبل از خواب 1 لیوان آب بخورین. صبح تا شب حتما سعی کنید 7 لیوان 8 لیوان آب بخورین. فصلهای گرم سال مثل تابستان که تعریقتون زیاده حتی آب بیشتری 9 لیوان 10 لیوان سعی کنید آب بخورید.
ورزش بکنید. تحرکتون هر چقدر بیشتر باشه فعالیت روده هاتون هم بیشتر میشه. از غذاهایی که یبوستتون رو بدتر میکنن دوری کنید. بعضی غذاها در طی تجربه خودتون متوجه میشین که یبوستتون رو بدتر میکنن. بهتره که این غذاها رو تو رژیم غذاییتون کمتر بگنجونید. در عوض از میوه ها و سبزیجاتی که سرشار از فیبر هستن سعی کنید بیشتر تو رژیم غذاییتون استفاده کنید. بعضی میوه ها سرشار از فیبرن و برای یبوستتون خیلی خوبه. این میوه ها رو سعی کنید جزء روتین غذاییتون قرار بدین. حتما هر روز 1 واحد 2 واحد میوه حتما استفاده کنید. مثل آلو، مثل زردآلو، مثل هلو، گلابی، انبه و در واقع انجیر. اینها میوه های بسیار خوبی هستن که یبوستتون رو بهتر بکنن. حتما به محض احساس نیاز به تخلیه روده ها اقدام به اجابت مزاج کنید. هر چقدر که اجابت مزاجتون رو به تأخیر بندازین یبوست شما بدتر میشه. سعی کنید از داروهای مسهل کمتر استفاده کنید. فقط در صورت ضرورت و در صورت نیاز، اگر 3 روز 4 روزه که رودهاتون کارکرد نداشته دارین اذیت میشین، فقط در اون صورت از داروهای مسهل استفاده کنید. حتما سعی کنید هر روز سر 1 ساعت مشخص اقدام به اجابت مزاج کنید. مثلا پیشنهادی که ما به بیماران میکنیم اینه که هر روز بعد از اینکه صبحانه‌شون رو کامل خوردن اقدام به اجابت مزاج کنن. در واقع این یک برنامه رو به شما و به روده هاتون تحریزی میکنه که هر روز سر 1 ساعت مشخص روده ها تحرک پیدا کنند. سعی کنید از داروهای آرام بخش کمتر استفاده کنید، از داروهای مخدر کمتر استفاده کنید، کافئین کمتر بخورید، چای، قهوه و حتی چای سبز ممکنه که یبوست شما رو بدتر بکنن. اما بعد از تمام این نکات مهمه که بدونید در بعضی شرایط خاص یبوست شما نیاز به بررسی و تشخیص داره و حتما شما باید به پزشک مراجعه کنید. اگر شما سن بالای 50 سال دارین و به تازگی دچار یبوست شدین، دیگه این یبوست رو باید جدی بگیریم و بررسی بشه. اگر شما جوانتر هستین و طولانی مدت دچار یبوست بودین ولیکن با تمام این رفتارهایی که انجام میدین یبوستتون بهتر نمیشه، جواب به درمان نمیده و همراه با اذیت و درد شکمی هست، حتما باید مراجعه و بررسی بشین. اگر حین اجابت مزاج خونریزی دارین از مقعدتون حتما باید بررسی بشین. اگر بدون اینکه اقدام به کاهش وزن کنید دارین روز به روز وزن از دست میدین حتما باید بررسی بشین. اگر حین اجابت مزاج دچار درد شدید در مقعدتون میشین حتما باید بررسی بشین. و اگر در سابقه خانوادگیتون، در واقع خانواده درجه 1تون بیماری ها و بدخیمی های روده دارین حتما باید در اولین فرصت مراجعه کنید به پزشک و مورد بررسی قرار بگیرید.